یکی از بخش‌هایی که در زمان اجرای فونداسیون نباید فراموش کنیم ریشه پله هست. اگه تو نقشه دقت کنید اینجا این فونداسیون و ریشه پله رو نشون میده که ما باید یه همچین آرماتوری خم کنیم دقیقا عین ریشه ستون یا ریشه دیوار برشیا و توی فونداسیون قرار بدیم. جایگاهش رو توی نقشه توی پلان مشخص میکنن. الان اینجا نوشته اجرای ریشه انتظار پله با طول 1.20 و از این ستونی که اینجا مشخص شده اجرا میشه. اگه شما بیاین توی نقشه پله اینجا نگاه کنید به شما میگه که فی 14 هر 20 سانتی متر و اگه بریم اینجا تو خود نقشه طولش رو نگاه کنیم که داده 1.20 و تقسیم بر 20 کنیم تعدادش به دست بیاد. این هم به صورت 2 تا شبکه اجرا میشه که دقیقا شبیه همون حالت دیوار برشی میشد. این همون جای قرار ریشه پله اجرا بشه با فاصله 1.20 از بر این ستونه. میلیگردهای فی 14 به صورت 2 متری برش داده شدن، 20 سانت حدودا خم میخوره، یه 65 سانت در فونداسیون قرار میگیره و بقیه هم روی فونداسیون که بعدا به ریشه پله اصلی مولد میشه. شبیه دیوار برشی یه تکیه‌گاهی براشون درست میکنیم که چیدمانشون به هم نریزه و بشه قسمت بالاشون رو ببندیم. همونجوری که نقشه گفته بود فی 14 با فاصله 20 سانتی متر از همدیگه. اما یک کلی از پروژه که تمام ریشه ستون‌ها اجرا شده و همچنین بخشی از دیوار برشی. مابقی دیوار برشی هم به همون ترتیب ریشهشون کار گذاشته میشه. نکته‌ای که باید دقت کنید حتما آرماتورهای ارضی دیوار برشی‌ها رو یا همون میلگردهای افقی داخل فونداسیون هم اجرا بشه. همونجوری که میبینید داخل فونداسیون 3 تا آرماتور ارضی دیوار برشی که کاملا خمشون میره داخل ستون قرار میگیره اجرا شده. اینا همون دیوار برشی بود که گفتم خاموشش رو فراموش نکنید. توی نقشه هم بهتون نشون داده بودم که 4 تا میلگرد اول و میلگردهای آخرشون خاموت داشتن. این خاموت‌ها باید داخل فونداسیون هم اجرا بشه. توجه کنید همونجور که تو نقشه بهتون نشون داده بودم علاوه بر خامود میلگردهای سنجاقی ما داریم که تمام این سنجاقی ها داخل فونداسیون هم اجرا میشن. بعد از اینکه تمام آرماتور بندی تمام شد شروع میکنیم به قالب بندی. توی این پروژه از قالب‌های چوبی استفاده شده. البته شما میتونید با بلوکچینی یا آجرچینی هم کار اجرای فونداسیون نواری رو انجام بدین. ارتفاع تمام شده قالب چوبی الان 70 سانتی، یعنی همون ارتفاع تمام شده روی فونداسیون ما. تمام قالب‌های چوبی باید توسط پلاستیک کاملا پوشیده بشن که شیری بتون خارج نشه موقع بتون ریزی. توسط سیم قالب بندی تمام قالب‌های چوبی رو از بالا و پایین مهار می‌کنیم. سیم قالب بندی یا سیم 2.5 یعنی قطر سیم 2.5 و به عنوان سیم قالب بندی استفاده میشه.
با استفاده از کاورهای پلاستیکی کاور مد نظر نقشه رو هم تامین میکنیم. این سیمایی که میبینید دقیقا همون سیمای قالب بندی هم و قدرشون بزرگتر از سیم آرماتور بندیه. این قدرش 2.5 و سیم آرماتور بندی قدرش 1.5. الان اگه کنار هم دیگه قرارش بدم شما دقیقا قدرش رو میتونید با چشم متوجه بشین. این قسمتی که الان خالی هست، یعنی شما در فنداسیون نواری قسمت هایی که خالی خاک برداری شده بعداً کاملا پر میشن و شما یک فنداسیون یک دستی رو خواهید داشت.